بسم الله الرحمن الرحیم. من كنت مولاه فهذا علی مولاه. راجع به همین مسئله امامت، اون حدیث انی جعلکم فیکم الثقلین را که عرض کردم، از این حدیث غافل نشید. اگر یه وقتی با یکی از علما یا غیر علمای اهل تسنن روبرو بشید، مثلا اگه مدارکش هم پیدا کنید یا اقلا یادداشت کنید که آیا پیغمبر چنین جمله ای را فرمود یا نفرمود. من دو شیء لازم میگذارم کتاب و اطرف، منبری ها رو که خونه خراب کردم این حدیث را، چون این حدیث را همیشه مقدمه گریز دادن برای مصیبت خوندن قرار دادن. آدم خیال میکنه پیغمبر در این حدیث مقصودش فقط این بوده که یکی قرآن که احترامش بکنید، یکی هم اطرف که احترامشون بکنید، اهانت بهشون نکنید. نه آقا، یکی قرآن که بهش مراجعه کنید و یکی اطرف که بهش مراجعه کنید. چون بعدش میفرماید که ما این تمسکتم بهما لن تضلوا ابدا، تا وقتی که به این دو بچسبید گمراه نمیشید. پس مسئله رجوع است. پیغمبر اون اطرتی که او را عدل قرآن قرار داده در رجوع کردن، خود پیغمبر فرمود قرآن ثقل اکبر است و اطرت ثقل اصغر. قرآن بزرگترش نداره به یکی کوچکتر اطرت. اصلا علمای اهل تسنن اختلاف نمیتونن داشته باشن و ندارن در چنین حدیث. وقتی ندارن میگه ما این که پیغمبر قرآن رو به عنوان یه مرجع، اطاعت به عنوان یه مرجع معین کرده، شما بگید چی؟ اونا که فرق میان اطاعت پیغمبر و غیر اطاعت پیغمبر قائل نیستن، بلکه اون چه که نقل میکنن از صحابه و غیر صحابه از غیر علی بیشتر نقل کردن تا از علی. علی رو به عنوان یه راوی نقل میکنن، نه به عنوان یه مرجع. علاوه بر این که هر کسی که مرجع دین است، زعیم دین هم باید همون باشد، در مسئله زعامت هم پیغمبر تصریح کرد. یکی باز حدیث قدیر است، فرمود که الست اولادکم من انفسکم. نه آیه قرآن بوده النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم. آیا من حق تسلط و ولایتم بر شما از خودتون بیشتر نیست؟ بلی یا رسول الله، من کنت مولاه فالله علیکم. من كنت مولاه فهذا علی مولاه. من كنت مولاه فهذا علی